توی این ویدیو قراره راجع به سونی و کنون صحبت کنیم. من نظر خودم راجع به سونی بگم و فقط ساده بخوام بهتون بگم این که همش بازیه. سلام بچه‌ها، من امیدوارم که تو خوب باشه. رسول لطفی هستم. خیلی خوش اومدید به چنل من. قبل از اینکه شروع کنیم یادتونه چنل سابسکرایب کنید. اگر سوالی راجع به عکاسی، نورپردازی، تجهیزات یا هر چیزی که مربوط به این حوزه بود داشتین حتما توی کامنت ازم بپرسین. من رسولم هولوش 7 8 9 10 سالیه که توی حوزه عکاسی فعالم و جدا از اینکه عکاس باشم مشاور تکنولوژی عکاسی و آموزش رایگان برای شما. منم یه ویدیویی بگیرم که یک مقداری حالا از نظر تجربی کمک کنه به شماهایی که میخواین حالا دوربین بگیرین، دوربینتون رو آپدیت کنین یا حالا تغییر دوربین بدین یا حالا بین کنون و سونی موندین. الان اولین چیزی که میخوام بهتون بگم راجع به کنون و سونی، میایم میگین که چرا برندهای دیگر رو نمیاری توی بازی. ببین الان توی ایران ما چیزی به اسم برند دیگه نداریم، یعنی داریم مثلا اینجوریه که نیکون ارزش خرید نداره، چون اصلا تو توی بازار دست دوش دیگه کلا میمونی رو هوا. فوجی فیلم موضوع دوربینای خیلی خوبه ولی یه چیز خیلی سلیقه‌ایه، یه چیزیه که اصلا تو وقتی که فوجی فیلم میگیری دیگه اول و آخرین صاحبش خودتی. و سونی و کنون هم الان تازه توی وضعیتی که من دارم میبینم سونی باز بهتر وضعیتش نسبت به کنون هم داره دیگه از بازار ایران نسبتا حذف میشه، چون لنزای آرف که اومد، یعنی بدنه های آرف یا همون میرورلسا که اومدن، لنزای آرف اومد و کلا یه شوک خیلی بزرگی به بازار ایران اومد و کسایی که میخوان عکاسی کنن، تولید محتوا کنن و اینا، اوکی ما میگیم کنون و سونی الان بهترینای بازارن و دیگه بحث سلیقه‌ایه که بخوان حالا کنون بگیرن یا سونی. ولی سوالی که پیش میاد که چرا من خودم کنون گرفتم و روی سونی نرفتم. به من اولین دلیلی که داشتم این بود که کلا برند کنون رو دوست دارم، یعنی سلیقه من روی برند کنونه، نه اینکه حالا مثلا کنون بهتر یا حالا سونی بهتر، نه اصلا من این کاری ندارم. بحث اینه که من با رنگ و لعاب کنون خیلی اوکی ترم. 3 تا نسل کنون داشتم و با اون تایمی که مثلا ما شروع کرده بودیم DSLR کنون خیلی رو بورس بودن، یعنی تا زمان 5D مارک 4 سونی خیلی به چشم نمی اومد، تا زمانی که دیگه آلفا 7 تیری رو داد، حالا بدنه های سبکتر و کوچیکتر اومد توی بازی، میرورلسا رو داد و کنون در واقع عقب موند، وگرنه که از نظر کوالیتی الانم کنون دست کمی از سونی نداره. ولی توی بازار ایران به نظر من اصلا دیگه کنون یک مقداری داره ضعیف عمل میکنه نسبت به سونی و این داستان شما زمانی متوجه میشین که برین یه دونه رنتال، جایی که اجاره تجهیزات میدن و اصلا دوربینای کنون دیگه وجود نداره مگه اینکه دوربینای 5D مارک 4 1D یا حالا 6D مارک 2 و لنزهای EF. یعنی کسی که بخواد مثلا با لنزهای RF کار کنه دیگه باید بخرتش و شاید محدود لوکیشن یا محدود تجهیزات رنتالی وجود داشته باشه که بخواد هم لنزهای RF جدید رو داشته باشه، هم لنزهای سری ای سونی رو داشته باشه، هم دوربینای سری جدید سونی رو داشته باشه و همه اینا باعث شده که توی ایران نسبتا سونی بهتر از کنون باشه. و حالا جدا از اون توی بازار جهانی هم دقیقا همین داستانه. الان سیگما یا حالا برندهایی که میان لنز میسازن برای دوربین‌های دیگه مثل سیگما، مثل تامرون، اینا الان تازه اومدن لنز زدن برای سریای RF کنون و اونم چه لنزی؟ لنزایی برای APS-C، یعنی برای فول فریم هنوز نزده لنز و این احتمالاً سیاست کلیه که بخوان حالا اول مردم رو بکشونن به سمت RF-SI یا دوربینای میرورلس کنون، یا اینکه نمیدونم. من خودم الان خیلی منتظرم که مثلا سیگما بیاد یه دونه لنز نسبتا ارزون قیمت تر از سریای RF بزنه برای مثلا R6 مارک 2، برای R5 یا حالا فول فریمای کنون که بتونه استفاده کنه، بتونه حالا بررسیش کنه، چه میدونم کار کنه باهاش. ولی هنوز که هنوز ساخته نشده. مگه چند سال نیاز داره که شما بخواید تکنولوژی جدید لنزا رو داشته باشین؟ اگر نداشتین پس چجوری برای سونی اینقدر زود داره میاد؟ و این مشکل داره دیگه. یعنی به نظر من این یک مقداری اذیت کننده است برای کسی که حالا داره تولید محتوا میکنه و یا دوربینای RF دستشه و کلا تمامی تجهیزاتش بر اساس کنونه. یعنی این یک مقداری مطمئنا ماها رو اذیت میکنه. اما مثلا تو سونی همچین داستانی ما نداریم. یعنی سونی یه خوبی که واقعا داره، من اصلا کاری ندارم به داستان اینکه کل میکنیم و اینو توی پیج، سونی اومده یک دهانه زده برای تمامی دوربیناش، یعنی دوربینای میرورلس فول فریم و APS-C یا همون هاف فریماش همشون یه دونه دهانه ای دارن و شما میتونید همه لنزا رو به هم دیگه وصل کنی
و وزن خیلی سبکی داره بدنه ها. حالا ما الان روی سریای میرورلس کنون هم این داستان رو داریم که وزن سبکی داره و میرورلساش به فول فریماش میخوره، اینجا مشکلی نداره. ولی سونی از اون اول اومده به این فکر کرده و خیلی کار هیولایی انجام داده و کنون هم میتونست این کارو بکنه، اما نمیدونم این سیاست کاریه که این کارو نمیکنن و میان این کلکل رو میذارن بین دوتا برند. آخرین نفری هم که ضرر میکنه در واقع ما کاربراییم. و حالا توی بازار ایران به نظرم منطقی ترین کار اینه که روی سونی باشی تا حالا بری روی کنون، مگه اینکه مثل من باشی و دوست داشته باشی کلا سیستم کنونو. من الان از فیلم برداری RX مارک عکس برداری از همه چیزش راضیم. فقط یک چیزی به نظر من مشکل که نمیشه گفت باگه، اینه که ما باید با آداپتور لنزهای EF رو بگیریم، یعنی بخوایم حالا کار کنیم و لنزهای EF نسبتا لنزهای قدیمی تری هستن. با این لنز آداپتور هیچ اتفاقی برای ما نمیفته، کیفیتمون کم نمیشه ولی وزن دوربینمون میره بالا و زمانی که بخوایم فیلم برداری کنیم دستامون خسته میشه. این داستانو ما داریم، این باگو ما داریم. ولی مثلا روی سونیا من خودم الان دارم مثلا چک میکنم یه دوربین 2 بگیرم و تمرکزم این بود که برای بچه‌ای که مثلا دارن منو دنبال میکنن و پیج داریم و اینا گفتم یه سونی بگیرم و یه دونه دوربین اصلی یا دوربین مینم کنون RX مارک 2 باشه و دوربین دومم سونی باشه که حالا برای تولید محتوا ولاگینگ یه دوربین APS-C هم میخوام بگیرم. حالا تو ویدیو آینده زمانی که گرفتم حتما ویدیو بررسیشو میذارم. اما نظر من اینه که اگر حالا شمایی که میخواین تازه شروع کنین از نظر بازار دست دو هم اگر بخواین فکر کنین سونی الان خیلی بهتره. میدونی بازیش اینجوری شده که انگار کنون سامسونگ و سونی اپله، یعنی دقیقا همون داستان ما توی موبایلا داریم. بحث بازار دست دوشه، افت قیمتشه و رنتال و تجهیزات و همه اینا. مثلا اگر دقت کنی میبینی قاب زیاد پیدا میشه برای آیفون ها و اپل ها و اینا، برای سامسونگ ها کمتر پیدا میشه، مثلا خیلی خفن نیستن. برای سونی هم دقیقا همین داستان داره پیش میاد، یعنی تو الان برید هر رنتالی یا هر جایی لنز سونی، حالا سونی و سیگما و تامرون که همشون برای دهان سونی ساخته شدن وجود داره. اما برای کنون شما فقط لنزهای سری EF رو میتونی پیدا کنی و نسبتا بدنه های سنگین تر دارن. حالا برای کسی که میخواد عکاسی کنه اینقدر مهم نیست. ولی این نکته رو بگم، ما یه جلسه داشتیم با یکی از دوستانمون و یه حرف قشنگی میزد، میگفتش که یه سریا دوست دارن که بدنه یه بزرگتر دستشون بگیرن و به نظرم اینا کاملا سلیقه‌ایه. ولی کسی که بخواد با گیمبال کار کنه، کسی که بخواد تصویر برداری کنه، کسی که مثلا بخواد سر پروژه باشه 3-4 ساعت دوربین دستش باشه یه تک همینجوری بخواد تصویر بزنه، وزن سبک دوربین خیلی مهمه و کنون این موضوع رو اصلا بهش دقت نمیکنه. حالا توی نسل‌های جدیدترش مگه اینکه بخواد این کارو بکنه یا توی نسل‌های APS-C بخواد درستش کنه. من از نظر بدنه‌ای یعنی RX رو خیلی اوکی ام باهاش و 85 RFی هم که دارم باهاش تصویر میگیرم واقعا خسته نمیشم. ولی زمانی که بیام با یه دونه تبدیل که خودش یه دونه وزن داره و یه لنز EF که نسبتا سنگینه و حالا برای دوربین DSLR ساخته شده بود رو روش میندازم، یک مقداری از لحاظ وزنی به مشکل میخورم. ولی توی سونی مثلا A7C که ما داریم، خب میدونیم سری A7C کلا سری کامپکتشه، کوچیکشه و از نظر سلیقه‌ای این رنگ و تصویری که توی ویدیو بهم میده به نظرم از کنون جذاب‌تره. نمیدونم چرا احساس میکنم تصویرش یک مقداری نرم‌تره، یک مقداری از نظر سنسوری خب فرق میکنم با هم دیگه. ولی من خودم اگر بخوام برای ویدیو دوربین بگیرم میرم روی سونی، یعنی تمرکزم فقط روی فیلم برداری باشه میرم روی سونی و اگر فقط بخوام عکاسی کنم کنون میگیرم، چون به نظر من تصویری که کنون میده این کاملا سلیقه‌ایه، تصویری که کنون بهم میده تصویر جذابتریه نسبت به تصویری که سونی داره بهم میده توی فضای عکاسی. اما بازم میگم کاملا سلیقه‌ایه، کاملا چشمیه، کاملا نسبیه و شما باید با جفتشون کار کنید تا متوجه این موضوع بشین که کدومشون جذاب‌تره. و الان یه سری جاها تو شهرستانا اگر اشتباه نکنم یه سری‌ها میان میگن که اگر ما دوربینمون سونی نباشه پروژه تحویل نمیدن، یعنی به ما پروژه نمیدن، میگن باید دوربین سونی باشه. دوربین چیه میپرسن. این حرف خیلی حرف مزخرف و چرت و پرتیه. چرا؟ چون اون کسی که داره عکاسی میکنه و خروجی میخواد بهت بده مهمه و اون خروجی که میخواد به تحویل بده مهمه. اصلا کاری نداشته باشیم به این که سونی داریم یا کنون داریم یا هر برند دیگه ای داریم.
اون کسی که بخواد کار کنه، اون کسی که بخواد خروجی خوب بگیره، با هر دوربینی که دستش باشه این کارو انجام میده. و به خاطر این موضوع لطفا نرین دوربین مثلا سونی یا کنون بخرین. مثلا شما کنون دوست دارین، میگن اگر مثلا سونی داشته باشی بهت پروژه میدین، به خاطر این موضوع نری سونی بگیری. چون اگر شما کارتون خوب باشه، خروجیتون خوب باشه، اون کسی که اصلا کارفرمایی که از دوربین سر در نمیاره، که اصلا سرم در بیاره، فرقی نمیکنه براش، چون نمیخوای دوربین رو بهش بدین، که میخواین خروجی عکس‌ها رو بهش بدین، خروجی ویدیوها رو بهش بدین. پس پیشنهادم اینه که به خاطر این موضوع سلیقه‌ای بودن دوربین انتخاب نکنین به خاطر حرف دیگران. ولی به نظر من این همش بازی برنده و به نظرم اگر نباشه اصلا جذاب نمیکنه داستانو. من خودم اگه بخوام برای فیلم برداری و عکاسی یه دوربین انتخاب کنم، با وضعیتی که توی ایران میبینم، با وضعیتی که الان دارم از نظر لنزا میبینم، از نظر خروجی میبینم و حالا طبق تجربه‌ای که به دست آوردم، به نظرم سونی میتونه انتخاب بهتری داخل ایران باشه. و من خودم حالا اگر بخوام دوربین بگیرم، به عنوان دوربین دوم سونی رو میگیرم. میخوام که هم تو اکوسیستم سونی باشم، هم با کنونه کار کنم و برای من دیگه فرقی نمیکنه که کدوم برند جذاب تره. بحث اینه که من میتونم با هر کدوم خروجی که دلم میخواد رو بگیرم و تفاوت ها رو نشون بدم. حالا حتما نظرتون شما داخل کامنت برای من بنویسین که کنون دارین یا سونی دارین، و اگر حالا آپدیت کردین، مثلا از سونی رفتین روی کنون یا از کنون رفتین روی سونی، چه نظری داشتین، کدومش بهتر بوده به نظر خودتون، و این نظرها رو اگر بچه‌ها بتونن بخونن حتما توی انتخاب بعدیشون کمک میشه بهشون. دمتون گرم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. اگر سوالی راجع به عکاسی، نورپردازی، تجهیزات، هر چیزی داشتین حتما توی کامنت ازم بپرسین. مرسی، خداحافظ.